کشیدم به دختراش. من بچه تا نمی‌بردم خودم بشینم. گذشت و گم شدم توی بیابون. بچه‌م گم شد. از غافله جا مونده بودن. یکی اومد برم گردون بابا، ولی کاشکی همونجا مونده بود. بابا بد اخلاقن چقدر مردای شامی، به جای قلب سنگ تو دلاشون. با این دستای سنگینی که دارن دلم میسوزه واسه بچه هاش. بابای خوبم اومده خراب مهمونی شده. بابای خوبم اومده. بابا میخوام ببوسم سر تو، چرا لبات خوب؟ حالا شد رقیه‌ای. بابا بیام مثل قدیما. بابا شونه بزن موی منو، یه بیتش میکشتش. اگه اهل روزه باشی میفهمی من چی میخوام بگم. بیام مثل شونه بزن موی منو، بیا نوازش کن بابا یه خورده پهلو. بابا شطور بلند بود خوردم زمین، نفس تو دلم پیچید. هرچی عمه رو صدا کردم، هرچی سکینه رو صدا کردم، بابا همه رفتن. اصلا بابا میدونی من مخصوصا خودم رو انداختم که تو بیا، اما عباس بیا. یا ابا عبدالله من نمیدونم میتونم بگم بابا من منتظر تو بودم. یه وقت دیدم یه نانجیب تازیان دستش گرفت. بابا نمیگم باشه، نمیگم فقط حرف میزنم. گفت بابا حرف بد منو زد. بابا چیزی